سلام و صد سلام به بچه های نازنین. امیدوار هستم همیشه لبخند به لبهایتان باشه و درس را خیلی خوب یاد بگیرین. درس گذشته ما درباره دستبندی چی بود؟ اعداد بود که بسته های 10 تایی جدا میکردیم و عددش را مینوشتیم. امروز هم مربوط همون میشه. بیاییم با هم مثل درس گذشته با هم کار کنیم. و اینجا نخود و لوبیا داریم. اول نخودها را به بسته های چند تایی تبدیل میکنیم، جدا میکنیم، به بسته های 10 تایی با هم میشماریم. آفرین. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. باز هم یک بسته شد. یک بسته دیگه هم ببینیم میشه یا نه. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. بله این شد 10 و یک دونم یکی وجود داره. یه عدد چند میشه شاگردا؟ 10 20 21. بله یعنی دو بسته 10 تایی و یک دونه یکی ما میشه عدد 21. حالا نوبت لوبیاهای ما میرسه و با هم جدا میکنیم. 1 بشمارین، 2 3 4 5 6 7 8 9 10. یک بسته 10 تایی دیگهش. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. این دیگه بسته 10 تایی. پس چند تا یکی من؟ 1 2 3. پس یه عدد ما چند شد؟ 10 20 21 22 23. بله دو دانه بسته 10 تایی و 3 دانه هم یکی 23. خب شاگردا درس امروز ما مقایسه و ترتیب اعداد. خب ما این دسته ها رو تبدیل کردیم، عددها رو هم دریافت کردیم. حال میخواییم این دوزانه رو با هم مقایسه کنیم که کدامش زیادتر است کدامش کمتر. خب شاگردای نازنین عدد 22 زیادتر است یا عدد 23؟ نخودهای ما زیاد است یا لوبیاها؟ بله کدامش زیاد است؟ لوبیاهای ما زیاد است. به خاطر چی؟ به خاطر که نخودها 21 دانه است و لوبیاهای ما 23 دانه است. بله پس لوبیاهای ما زیادتر است. خب لوبیاها که زیادتر است به اندازه چند تا زیادتر است؟ اینجا 21 هست، اینجا 23. به اندازه 2 تای دیگه زیاد است. اگه 2 تای دیگه در سر نخودها اضافه میشد 23 با هم برابر میشدن. به اندازه 2 دانه لوبیاها زیادتر است. به اندازه چند تا؟ به اندازه 2 عدد زیادتر است. خب نخودهای ما به اندازه چند تا کمتر است؟ نخودهای ما به اندازه 2 تایی دیگه. اینجا 21 است، اینجا 23. به اندازه 2 تا کمتر است. به اندازه 2 دانه چی است؟ کمتر است. آفرین شاگردهای نازنین. خب مقایسه و ترتیب اعداد امروز کار کردیم. ما دسته های 10 تایی ساختیم. بعد دسته های 10 تایی عددها را ترتیب کردیم و با هم مقایسه کردیم که کدامش زیاد است کدامش کمتر است، به چه اندازه زیادتر است و به چه اندازه کمتر است. درس امروزتان بسیار آسان بود. امیدوارم یاد گرفته باشین. یک فعالیت هست در صفحه 9 کتابتان، اونم با هم کار میکنیم. خب شاگردهای نازنین در کتابتون در فعالیت صفحه 9 گفته که به 3 گروه تقسیم شوین.
و داخل یک پاکت عددهایی نوشته است. از او انتخاب کنیم و در گروه های خود بنویسین. خب ما در اینجا 3 گروه تشکیل دادیم و از هر گروه یک عدد انتخاب میکنیم و بنویسیم. از گروه اول یک عدد انتخاب میکنیم، با هم میخوانیم. عدد 41. آفرین، بنویسیم در خانه خالی اول. حال میریم در گروه دوم خود یک عدد انتخاب میکنیم. عدد 17 مینویسیم در گروه دوم. آفرین. حالا از گروه سوم کدام عدد است؟ 9. آفرین، این هم مینویسیم در گروه سوم. حال میریم پس گروه اول خود یک پاکت انتخاب میکنیم. عدد 3. آفرین، در گروه دوم. عدد 10. آفرین، در گروه سوم ما. عدد 8. آفرین. عددها را بخوانیم قبل از اینکه من بگویم. در گروه اول خود کدام عدد از شاگردان؟ عدد 0. آفرین. در گروه دوم عدد 19. آفرین. در گروه سوم عدد 13. آفرین شاگردهای خوبه. خب جدول ما حل شد و حالا در قسمت پایینش سوال ها هست، او را جواب میتیم و مینویسیم. در سوال اول گفته در هر گروه چند عدد از 13 بزرگتر است. گفته چند عدد از 13 بزرگتر است در گروه ها. در گروه اول کدام عدد ها از 13 بزرگتر است؟ عدد 41 از 13 بزرگتر است؟ بله، پس نوشته میکنیم عدد 41. خب عدد 3 بزرگتر است؟ خیر. عدد 3 از 13 کده بزرگتر نیست. عدد 0 از 13 بزرگتر است؟ است. هست؟ نه؟ بله، عدد 0 از 13 بزرگتر نیست، بلکه کوچکتر است. پس این رو نوشته نمی کنیم. در گروه دوم میریم. کدام عدد از 13 بزرگتر است؟ عدد 17 از 13 کده بزرگتر هست. آفرین، این هم می نویسیم. خب عدد 10 13 بزرگتر است؟ بله؟ نه خیر، کوچکتر است، پس او رو نوشته نمی کنیم. عدد 19 از 13 بزرگتر است؟ نه خیر، نیست، کوچکتر است. بله. عدد 19 از 13 بزرگتر است؟ نه خیر. بله. بله، از 13 کده چی است؟ بزرگتر است. آفرین، شما چقدر باهوش هستین. خب گروه سوم ببینیم کدام عدد از 13 بزرگتر است. عدد 9 از 13 بزرگتر است؟ نه خیر، نوشته نمی کنیم. عدد 8 از 13 بزرگتر است؟ نه خیر، نوشته نمی کنیم. عدد 13 از 13 کده بزرگتر است؟ نه خیر، مساوی است، پس اینم نوشته نمی کنیم چون گفته عددی که بزرگتر است. خب سوال بعدی چی گفته؟ گفته دور تمام اعدادی که از 11 کمتر است دایره بکشیم. خب درست است. دور تمام اعدادی که از 11 کمتر است. عدد 41 از 11 کمتر است؟ خیر، زیاد است، پس این دایره نمیکشم. عدد 3 از 11 کوچکتر است؟ بله، پس دور از زیر چی میکشم؟ دایره میکشم. عدد 0 از 11 کوچکتر است؟ بله، پس دور از زیرم دایره میکشم. خب شاگردهای نازنین، در گروه دوم عدد 17 از 11 کده کوچکتر است؟ خیلی زیادتر است، پس دورش حلقه نمیکنم. عدد 10 از 11 کوچکتر است؟ فکر کنید. بله، پس دورش چی میکنم؟ حلقه میکنم. و عدد 19 مام از 11 کوچکتر نیست. گروه سوم عدد 9 از 11 کوچکتر است؟ بله، دورش حلقه میکنم. عدد 8 ما؟ بله، از 11 کوچکتر است، دورش حلقه میکنم. عدد 13 ما از 11 کوچکتر نیست، پس
درش حلقه نمیکنم. خب شاگرد، سوالای بعدیشم 3 سوال دیگه میمونه که او رو میخوایم خودتان حل کنین. صفحه 9 کتابتان. حالا کارخانگی را بگیرین. امیدوارم که جدول و درس خوب یاد گرفته باشین. کارخانگیتون فعالیت صفحه 9 2 سوالش رو حل کردم، بقیهش شما حل کنین. و 3 سوال دیگه که از درس گذشتهتون بود او را حل میکنیم که چند خانه پیش میرفتیم، چند عدد پیش میرفتیم. مثلا در اینجا 4 بوده، 6 شده. 2 عدد پیش رفتیم، 2 عدد اضافه شدیم، 4 5 6 شده. 2 تای دیگه اضافه کنیم چند میشه؟ 2 تای دیگه اضافه کنیم چند میشه؟ و 2 تای دیگه اضافه کنیم چند میشه؟ هر 3 خانه خالی رو پر میکنین. و سوال بعدی هم 3 تا پیش میرین. و سوال بعدی و سوال آخری هم 4 تا پیش میرین. هر 3 خانه خالی هایی که داده شده را حل میکنین. این بود کار خانگیتون و درس امروزتون. امیدوارم همیشه خوش باشه. خدا نگهدار.